میخواستم از خدمت آقای سوال بکنم. بله، ولی صدای شما خیلی آهسته است و به سختی ما میشنویم. اگر میشه لطف کنیم بلندتر صحبت کنیم. ببخشید، میخواستم راجع به خورخور از آقای دکتر سوال کنم. بله. آیا روشی الان پیدا شده که خورخور نکنن؟ خانم عزیز؟ بله، و میخواستم ببینم روشی تا الان چه چیزی بله چه کمکی میشه به این بله. افراد کرد؟ بسیار ممنون، مرسی از شما. سنورینگ یا خورخور کردن یک حالتی هستش که در اون کسانی که به ویژه در خواب شبها وقتی که این افراد نفس میکشن، نفس رو میدن تو، به اصطلاح اون ناحیه آوولا یا شرارالحنک یا اون کام نرم میاد روی محل تنفس رو میگیره و در نتیجه محل اونجا بسته میشه. قانون برنولی هستش در واقع، همون یه قانونی هستش که الان نگاه کنین، نمیدونم مشخص هست یا نه. من اگر اینجا رو فوت بکنم، همه فکر میکنن وقتی من اینو فوت میکنم این میره پایین. خب الان من اینا رو روی این کاغذ رو فوت بکنم، این میره پایین دیگه، همه فکر کنن میره پایین، در صورتی که میره بالا. نگاه کنین. چرا؟ این قانون برنولی بهش میگن. با همین قانون هستش که هواپیما میره بالا. حالا من چرا در ارتباط با خورخور گفتم؟ برای اینکه وقتی که فردی مجاری به اصطلاح قسمت کام نرمش خیلی شل باشه یا بزرگ باشه یا زبان کوچیکش آویزون باشه و یا فردی چاق باشه و قبقب داشته باشه، طوری که اون مجاری انتهای حلقش تنگ باشه، وقتی این فرد نفس بکشه موقع خواب، طبق قانون برنولی اون شرارالحنکش مثل این کاغذ که رفت بالا قشنگ میاد میچسبه به پشت حلقش و یا میچسبه روی به اصطلاح اون قسمت اپیگلوتیسش و اون رو میبنده و فرد خورخور میکنه. اون خورخور در واقع یک رزونانس صدا هستش. حالا علل خورخور متفاوته. یک چاقیه که عمدشه، دوم شل بودن مادرزادی زبان نرم هستش یا زبان کوچیک هستش یا کام نرم هستش. فاکتورهای مثل مصرف مشروبات الکلی در قبل از خواب تشدیدش میکنه، به خاطر اینکه مشروبات الکلی شل میکنن عضلات رو و وقتی شل میکنن اون عضله کام نرم هم شل میشه. قرص‌های دیازپام، اوگزازپام، لورازپام، قرص‌هایی که بنزودیازپین هستن، به خاطر اینکه از ماسل‌ها رو و عضلات رو شل میکنن، اون هم باعث میشه که احتمال خورخور کردن بیشتر بشه. از طرفی کسانی که قبقب دارن، کسانی که مثلا لوزه سوم دارن، همینا فاکتورهایی هستش که به اصطلاح خورخور کردن تشدید میکنه. خود خورخور کردن خیلی اهمیتی نداره، منتها در کسانی که خورخورهاشون شدید هستش، طوری که از شب تا صبح این مجرا فقط رزونانس ایجاد نمیکنه بلکه مسدود میشه، هر باری که مسدود میشه فرد در شب تا صبح شاید تا 100 بار 200 بار اکسیژن خونش میفته پایین و CO2ش میره بالا، برای اینکه وقتی مجرا بسته میشه یه تبادل گاز صورت نمیگیره. این فرد تا 200 بار از خواب میپره. شمایی که چاق هستین و خورخور میکنین بدونین که اگر یه دوربین فیلم برداری، ویدیو کامera بیاد شما رو نگاه بکنه و فیلم برداری بکنه، همون کاری که پلیسومنوگرام انجام میده، گفتم نوار قلبی، نوار مغزی و اون ویدیو، تا صبح شما یه حدود 100 بار تا 200 بار اکسیژن خونتون دراپ میکنه، CO2 تون میره بالا و تا صبح ممکنه 70-80 بار از خواب بپرین. خودتون هم صبح بلند میشین یادتون نیست. بعدش این خوابتون هم میتونه تیکه تیکه میشه. کسی که تا صبح 200 بار بیدار شه یا 100 بار از خواب بیدار شه، خب مسلما خواب عمیقی نخواهد کرد. برای همین تمام افرادی که خور و پف میکنن صبح همش دارن چرت میزنن. حالا پس درچه خور و پف خودش مسئله نیست، ولی خور و پف میتونه عوارض ایجاد کنه. دیده شده که کسانی که خور و پف زیاد میکنن، به ویژه این خور و پف با افت اکسیژن و پریدن از خواب همراه باشه، در ریسک سکته‌های قلبی هستن، در ریسک سکته‌های مغزی هستن،
نارسایی قلبی درشون شدیده، آریتمیای قلبی درشون شدیده، ایستهای قلبی درشون شدیده. فقط مشکل خور این نیستش که نذارن اطرافیانشون بخوابن، خودشون هم در ریسک این مسئله هستن و باید خورخور حتما جدی تلقی بشه. درمانهاش رو پرسیدن که چی کار میشه کردن؟ یک، لاغر بکنن. دو، فاکتورهایی که ریسک خورخور رو بیشتر میکنه مثل مشروبات الکلی، مصرف قرص‌های خواب‌آور، اینا رو بذارن کنار. سه، در یک سری از اوقات هستش که استفاده از یه دستگاهی هست به نام CPAP، یعنی یه دستگاهی هست میاد اینجا محکم به اکسیژن وصل میشه. کیپ، فرد تا صبح یه فشار مستقیم مثبت اکسیژن تا صبح وارد ریش میشه و نمیذاره که اون کام نرم بر اساس قانون برنولی بسته بشه و اون CPAP هستش. البته خیلی CPAP رو دوست ندارن، برای اینکه شما تصور کنید که شب تا صبح یه دستگاهی به شما وصل کردن که با فشار خیلی بالایی داره هی اکسیژن رو میفرسته توی ریتون. حالا شما چه نفس بکشین چه نفس نکشین، خب این آزارنده است، ولی در موارد شدید لازم هستش که اجرا کنین. تو موارد دیگه‌ای که اختلال مادرزادی زبون کوچک وجود داشته باشه یا زبون کوچک خیلی گشاد شده باشه و آویزون باشه، تو چنین مواقعی جراحی میکنن. یه جراحی به نام پلاتوپلاستی انجام میدن که در واقع میان اون سافت پلیت رو که کام نرم هستش رو یه تیکش رو میبرن و کوچیکش میکنن. این خودش خیلی کمک میکنه. و آیا باعث خستگی میتونه بشه این خورخور؟ 100%. کسانی که خور و پف میکنن شبا طول روز خیلی خستن، طول روز همش خستن، خوابالودن. من کسانی که فشار خوناشون خیلی بدجور کنترل میشه یا همش در نوسان هستش، اولین چیز که ازشون میپرسن که شبا خور و پف میکنی نه. چون اگر کسی شبا خور و پف کنه، هم شبا دچار اپیزودهای شدید فشار خون میشه، هم در طول روز. بسیار ممنون. به پایان برنامه رسیدیم. خطوط همه روشنه. ممنون که سالا همه راجع به کلیه بودیم. سپاسگزار شما هستیم بینندگان عزیز و سپاسگزار دکتر فرهاد نصر که شانسی است برای ما که سری برنامه‌های ایشون رو از طریق تلویزیون اندیشه تقدیمتون می‌کنیم. باز هم یادآور میشم به فیسبوک ایشون بپیوندید. از قطعات مختلف برنامه‌های ایشون بر حسب سوژه میتونید استفاده کنید. شماره تلفن مطبشون بر بیولی هیلز رو خدمتتون عرض می‌کنم: 310 858 1800 و شماره رایگان 1-800-750-40. مرسی دکتر. خیلی متشکرم. شبتون بخیر. ممنون از شما. پزشکی از پندار تا واقعیت. ویژه برنامه‌ای از دکتر فرهاد نصر.